سلام، به راهنمای نصب و فعالسازی محصولات گروه سامو خوش آمدید. مرحله اول، وارد داشبورد حساب کاربری خود در وبسایت شوید و کلید API منحصر به فرد خود را کپی کنید. مرحله دوم، محصول خود را از قسمت My Products دانلود کنید. مرحله سوم، فایل‌های دانلود شده را از حالت فشرده خارج کرده و به پوشه اکسپرتس در محل نصب متاتریدر خود منتقل کنید. مرحله چهارم، در متاتریدر از منوی تولز وارد آپشنز شوید. در تب اکسپرت ادوایزرز، گزینه‌های Allow Automated Trading و Allow Web Request را فعال کرده و آدرس samogroup.company را اضافه کنید. مرحله پنجم، حالا اکسپرت را روی چارت مورد نظر خود اجرا کرده و در پنجره باز شده کلید API را که قبلاً کپی کرده بودید وارد و تایید کنید. مرحله ششم، پس از چند لحظه محصول شما با موفقیت فعال شده و آماده استفاده است. از هوشمندی در معاملات لذت ببرید. گروه سامو، جایی که نوآوری و کیفیت به هم میرسند.